خود شما میدانید دوستان عزیز، ببینید جان آدم زخم ببینه دردش کمتره. ناموس آدم در ملأ عام، در فیلمی که میلیون ها آدم میبینن اینطوری مورد اهانت قرار بگیره و مورد کلام بد قرار برای آدم بی غیرت شاید او دردآور نباشه، اما برای امام سید الشهدا علیه السلام و حضرت ولی عصر علیه السلام این مصیبت اعظمه. و من نمیدانم که علمای ایران اینها مردن یا زنن. چرا در ایران قیامت برپا نیست به خاطر این فیلم؟ حوزه علمیه قم را چه بلا زده؟ اینها لقمه امام زمان علیه السلام را میخورن، این را شنیدن، اینا از غم باید یا ببیرن یا باید قیامت برپا بکنن در ایران. این فیلم که در حکومت ایران، اگر در ایران یک فیلم به خامنه‌ای توهین بشود، آیا امکان داره درست بشه؟ شما میگه این فیلم درست شده، خامنه‌ای مسئول نیست. لا مذهب، گوش کن.